هر گونه تحلیل ها میکنند، لیکن از همه اصح‌ترش همین است که البته آنچه که خدا خواهد همون می شود و از همنشین ها با انسان های ناخوب، با انسان های بدکردار که من جمعه گذشته برای شما مفصلم که نبود بیان کردم که همنشینم بسیار تأثیر کلان دارد. اگرچند که امروزها من رفیق بازی را آنقدر مهمم نمی شمارم و جدی هم نمی شمارم و زمانی رفیق بازی هم نیست، زیرا وقت سعدی که هزارها سال پیش گوید آن به که در این زمانه کم گیری دوست، با اهل زمانه صحبت از دور نکوست، آن کس که تو را به جملگی تکیه بروست، چون چشم خیرت باز کنی دشمن توست. هزارها سال وقتی که ما را گفتن آن به که در این زمانه کم گیری دوست، اکنون دوست هایی که اونها دوست اساسی باشند که خدا در قرآن یا ایها الذین آمنوا کونوا مع الصادقین، شاید از این گونه جمله های رفیقا را یافتنش خیلی قین است. شما با آدم های با ایمان، با آدم های خدا ترس، با آدم های خوب اخلاق، با آدمان نیک کردار رفیقی کنید و همنشین شوید، این الله سپارش میدهد. از این خاطر شما هم دادر عزیز بسیار در انتخاب دوست هاتان احتیاط داشته باشین. بینین که کدام انسان حق رفیقی تو دارد، حق همنشینی تو دارد، تا که در عبادت تو در آخرت تو وای ضرر نرساند. مزن در دام خود را چون مگس، مرد آزمایی کن. حضرت مولوی جنون رحمت الله علیه میگوید مزن در دام خود را چون مگس، مرد آزمایی کن. به میزان شریعت سنج، آنگاه آشنایی کن. یکی یک باره پولی او را دیده، وظیفه او را دیده، پدر منصبدار او را دیده یا دیگری او را دیده، خودت را در حال در دام او نزن. میگن مرد آزمایی کن. به میزان شریعت سنج، آنگاه آشنایی کن. سنجش کن، بپرس، ببین، بعدا آشنایی تکن. و الا زنده هم که باشی، رفیقی بد داشته باشی، تو هلاک شده هستی. گفتی همون جلال الدین رومی وای آن زنده که با مردن نشست، مرده گشت و زندگی از وی بجست. آدم بد، آدم ناخوب، آدم بد اخلاق حساب مرده ده هست. وقتی با اون نشستی تو هم مثل وی گفت مرده میشوی. احتیاط کنید دادر عزیز. لا تصاحب الا مؤمنا، حبیب خدا گفت رفیقی نکنید مگر کسی که او با خدا شناس باشد. رفیقی کنید، زیرا همین تجربه حیاتی عالی همت میدانید شاید بعضی چیزهایی که در تجربه حیاتی رفیقی بعضی ها چی زلال ها و چی خلال ها پیدا شدگی هست. دیگر هدایت است، بزرگی هدایت است که ما همیشه باید از پروردگار دعا کنیم، چگونه که حبیب خدا عبدالله ابن مسعود میگوید دعا میکرد اللهم اینی اسألک الهدى، خدایا ما از تو هدایت را همیشه خواهان هستم. ما نیز باید همیشه دعا کنیم که خداوند ما را با همین هدایتی که الحال نصیب گردانیده است با همین هدایتش خداوند نگه دارد. من انشاءالله شما را از جمله اهل هدایت می شمارم، به خاطر که سوره زمر به یادم آمد که خداوند در سوره زمر می فرماید فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. صدق الله العزیز. خداوند می فرماید بشارت ده آن بندگان را که میشنوند سخن را. ببین بشارت ده بندگان را که میشنوند سخن را. سخن دو خیل می شود، سخن بد، سخن خوب. سخنی که برای بهبودی اخلاق حمیده توست
و سخنهایی هست که آینده تو را از رمکه انسانی بیرون میکند. خداوند گفت بشارت ده همون بندگانی را که سخنهای خوب را گوش کردند، فیتبعون احسنه، از بین این دو سخن، سخن بد و سخن خوب اونا اختیار کردند. چی می شود؟ سخن خوب که اختیار کردند، اولئک الذین هداهم الله، خدا گفت انا اونها اهل هدایت هستند، اونها راه خوب یافتند، راه درست یافتند، اونها هستند اهل خیرات. این خداوند از بالای 7 طبقه آسمان برای ما و شما خبر داد. از این خاطر شما هم دادرای عزیز انشاءالله صحبت که گوش می اندازین، شما را صحبت خدا و پیغمبر خدا که عاشق گردانید، مفتون گردانید، شما اهل هدایت هستید. فقط از سخنهای بد، از سخنهای بی‌معنی، از این بعضی شعرها و سرودهایی که همو بعضی‌هاش صحنه را هم حرام کردگیان، چی به لباسهای بی‌معنیگی خود شان و شرف ملت تاجیک هم به خدا بعضی‌هاش ازاندگی هستند، با اونا داده نشوین که بسیار اخلاقتان بد میشود، بسیار طبیعتتان ناخوب میشود. دادرای عزیز، من آنچه میگویم به خدا، از برای خدا میگویم، فقط برای بهبودی شما میگویم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در وصف حضرت علی میگوید که اینا برای ابن عازب روایت میکند، قال لعلی انت منی و انا منک. ببینید چی وصف زیبای حضرت علی را میکند. حضرت علی ناگفته نماند، پیش از آن که این حدیث برای شما تحلیل کنم، 6 ساله بودند که در تربیه رسول اکرم بودند. 6 ساله. حبیب خدا به خاطر که خاندان ابو طالب فرزندای زیاد که داشت، مشکلات زندگی و قحطی ها بود، برای کمک این عمک خود علی را به خانه خود آورد. 6 ساله بود که در تربیه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم قرار گرفته. تصور کنین 10 ساله شدن که اسلام قبول کردند. 10 ساله بچه 10 ساله از اسلام برخوردار شدن. حکایه میکنن مورخا که حضرت علی در خانه میدید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با مادرمان خدیجه سجده میکردند، خدا را عبادت میکردند. لیکن عبادت اون وقته گویم تا آن زمانی که این 5 وقت نماز از شب معراج هدیه‌ای که به رسول اکرم آمده بود، پیغمبر خدا را عبادت میکرد، لیکن نه مثل این 5 وقتی که بعداً گویم این نزول این آیت قرآن شد. میدید او سجده میکرد، قرآن میخواند، پرسید ای رسول خدا کی را سجده میکنی؟ 10 ساله بچه، کی را سجده میکنی؟ چی میخوانی این قدر شیرین است؟ حبیب خدا گفتند من قرآن میخوانم، این کلام الهی است و این سجده که میکنم از برای الله میکنم. حضرت علی گفتن اگر من مشورت با پدرم کنم تا اجازت دهد منم همین دین قبول سازم. صاحبای تاریخ میگوید حضرت علی از خانه یک لحظه بیرون شدن و باز پس گشتن از رسول الله در آمدن. گفتن ای حبیب خدا، وقتی که خداوند مرا آفرید با پدر من مشورت نکرده بود. ببینید وقتی الله مرا آفرید، وقتی الله مرا به این دنیای فانی فرستاد، با پدر من مشورت نکرده بود. من لایق ندیدم که
برای پرستش پروردگارم با پدر خودم مصلحت کنم، لایق ندیدم. مقصد پدرم هرچی خواهد نخواهد من الله را عبادت میکنم. بسیار یک نعمتی بلند بود. بسیاری معرخا میگویند، صاحبای تاریخ، که اولین مردی که ایمان آورده است این علی بود که در سن 10 سالگی ایمان آوردند. اگرچه بعضی راویای دیگر هم خدا رحمتشان کند میفرماید که نه، اولین مردی که ایمان آورده بود این ابوبکر رضی الله تعالی عنه بود. رسول اکرم در این حدیثی که خواندم چه گفتند؟ علی گفتند تو از من هستی، من از آن تو هستم. ببین، یعنی تو از من هستی، من از تو هستم. رحم الله ابو بکر، حبیبی خدا گفتند زوجنی ابنته و حملنی الى دار الحجره و اعتق بلال من مالی. خدا این خسور ما ابو بکر رحمت و مغفرت کند که دخترش عایشه را در نکاح من درآورد. خداوند ابو بکر رحمت و مغفرت کند، زمانی که من از مکه به مدینه هجرت می کردم تمام شرایط مرا آماده کرد. خداوند ابو بکر رحمت و مغفرت کند که این عاشق خدا، این مجاهدی در راه الله بلال رضی الله عنه را از مال خودش خلاص کردانید که بدبختان مشرکای عرب عذابش میدادند. چه آدمی با صبر بود، چه آدمی با غیرت بود. با همه عذابهای اونها، با همه مشکلهایی که به سر بلال می آمد، فقط کلمه احد از زبانی بلال صدا میداد. خدا یک و یگانه است. رحم الله عمر یقول الحق و این کان مرا و ترکه للحق و ما له صدیق. حبیبی خدا دعا میکرد پروردگارا عمرم رحمت و مغفرت کن، زیرا حق را میگوید اگرچه حق تلخ است. به خاطر حق مردم از پهلوی او میگریختند. حبیبی خدا میگوید عمر خدا تو را رحمت و مغفرت کند، آنچنان حقیقت بیان میکنی که در حیات خودت رفیق پیدا نمیکنی. رحم الله عثمان یستحیه الملائکه تستحیه الملائکه. خدا عثمان هم رحمت و مغفرت کند. حضرت میگوید زیرا اینکه ملائکه های آسمان از عثمان حیا میکردند. آنقدر شرم حضرت بالا بود، آنقدر حیای حضرت عثمان بالا بود که ملائکه های آسمان از عثمان حیا میکردند. حیا. امروز مرد و زن ما و شما بی حیا شدند، نه همش، مرد و زن هم. حالان که این راهی درست نیست، این راهی خوب نیست، این راهی با برکات نیست. علل خصوص پدرای عزیز و برادرای مهربان، دخترهاتون در نظارت کنین. وقتی به مکتب می روند، خواهش از شما، ما با همون کلانهای معارف هم صحبت داشتیم که اونا یگانه گناهگار می شمارن پدر و مادرها را، زیرا قاعده آن لباسی که الحال گویم که معین شده است، نه این لباسایی که امروز اینها پوشیده و به مکتب می روند. ممکن نیست. چه از روی قانونهای حاضره، چه از روی قانون پروردگار جایز نیست و درست نیست. اهمیت دهیم.
دخترها را وقتی که اینقدر زیب و زینت میدهین، آن گوشوارهای در گوش، آن گردنبندها، آن چله ها، آن تلفن‌های در دست، مردها قرار میستند. اونا به خاطر این زیب و زینت هم میکنن که مردها را به خودشان جلب سازند.